Bismillahir Rahmanir Rahim. Man qama laylatal qadri imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Sadaqa Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Bininda wa shnamande barname raqabati haja shabakai jahani radio television Khurshid. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Asr shoma bakhair. Umidwar astam khush bashin wa ta'id amroza wa mah mubarak Ramazan ba khubi wa khushi wa ba ta'at wa ibadat sipari karda bashin. Dar khidmat shoma hastim. تا یک ساعت و تمنا میبریم شما هم با ما باشین و از داشته های برنامه استفاده ببرین. صفحه فیسبوک ما اسلام فاصله و فاصله قرآن با بیشتر از 33,000 لایک در خدمت شما هست. 3 داور و 3 اشتراک کننده هستیم در خدمت شما. جناب استاد سید مسلم شای اسدی حضورتان بخیر باشه و خیلی خوش آمدید. سلامت باشید. و جناب استاد مولوی عبدالمعروف نایل حضورتان بخیر باشه و خیلی خوش آمدید. شکر. قربان شما. و جناب استاد معاون سرمحقق عبدالولی بصیرت حضورتان بخیر باشه و خیلی خوش آمدید. سلامت باشین دوستان عزیز. در یکی دیگر از برنامه های نو بهترین قرار داریم، به این معنی که اینا از جمع بزرگ و 27 بهترین، بعدش رقابت در داخل برنامه و راه پیدا کردن، از اشتراکنده ها پیشی گرفتن به مرحله نو بهترین. برادر نصیر احمد زهیر حضورتان بخیر باشه و مبارکتان باشه. سلامت. و آقای عبدالمطلب بنوری حضورتان بخیر باشه و شما را خوش آمدید میگیم. و همچنان آقای عبدالزمیر عاطف خوش آمدین به برنامه و تبریک هر سه شما. دوستان عزیز، از سه اشتراک کننده یکیشان تا ختم برنامه نظر به نمراتشان راه پیدا میکنند به مرحله بعدی و هر کس در این برنامه برنده میشه فردی است که انشاءالله به حج عمره از طرف شبکه جهانی رادیو تلویزیون خورشید اعزام میشه. هر فردی که انشاءالله تا ختم برنامه به چهرهش آشنا میشیم و ای برمیگرده به چگونگی ارائه پاسخشان. جناب استاد عبدالمعروف نایلی بار در وسط نشستن، اینا آغاز کنند رقابت ها. بفرمایید جناب استاد. بسم الله الرحمن الرحیم. با عرض سلام خدمت گرداننده عزیز سیرت صاحب، داوران محترم و اشتراک کنندگان و رقابت کنندگان برنامه و بینندگان تلویزیون خورشید، اول سوالات آغاز میکنیم از برادرمان نصیر احمدی زهیر. خب برادری گرامی، وقتی که حاجی به حج میره احرام خود بسته میکنه، برای از او میگن محرم، تلبیه گفت، در رکعت نماز خواند، تلبیه را گفت، به مجردی که تلبیه را گفت انسان میشه محرم. بعد شما میتونی که از جمله ممنوعات احرام یک چند چیز ذکر بکنیم که کدام چی هست که قبل از احرام میتونست و اعمال انجام بده، ولی با بستن احرام این انسان محرم میشه، نمیتونه که او اعمال انجام بده. بسم الله الرحمن الرحیم. سلام خدمت داورای عزیز، خدمت گرداننده این پروگرام جناب سیرت صاحب و خدمت بینندگان شبکه جهانی رادیو تلویزیون خورشید و دو اشتراک کننده برنامه، در باید پاسخ بگم که کسی که مثلا احرام میبنده از میقات، زمانی که وارد مکه میشه بعضی از چیزها ممنوع قرار داده شده، کسی که محرم است باید از او چیزها اجتناب ببرده که این باز با تفاوت زن و مرد فرق میکنه. مثلا هر محرمی که اگر مرد باشه باید بعد از احرام جان خود را قصدن باید خارش نده، دیگه که کالای دوخته شده نپوشه، دیگه که باید یعنی یک چیزی از بدن خود نکنه، مثلا مویش یا هر چیزی دیگرش، خب دیگه عطر استعمال شما نکنه. شما گفتین که کالای دوخته شده را نمیتونه که وقتی که انسان حاجی احرام به تن کرد کالای دوخته شده را نمیتونه بپوشه. بله. مثلا آمد یک قدیفه ای که دو طرف از دوخته شده است یا یک چیز دیگری که دوخته شده بود این پوشید، در حالی که از جمله ممنوعات احرام است، پس بالای از این چی لازم می شود؟ اگر کالای دوخته شده یک محرم بپوشه، چون یعنی واجب است احرام کردن در حج، یعنی یکی از ارکان حج است احرام کردن، سر از این دم لازم میشه. در صورتی که کالای دوخته شده را بپوشه. خب شما شاید کسایی که به حج رفتن یا چی، یک چیز تا که او کمربندی است که این کمربند باز دارای جیب می باشه که
دیگهش تلفن میمونه، د دیگهش پیسه را میمونه، د دیگهش ساعت میمونه، د دیگهش کتابچه یادداشت میمونه. در حالی که دوخته شده است، شما شاید در دکان ها هم برین ازو پیدا میکنین کمربند هایسته که از چرم است یا بعضی از پلاستیک است یا بعضی ها یک قسم بیکک هایی هسته که او بیکک ها دارای خانه ها میباشه، بازو را در کمر خود بسته میکنن. این یک چیز دوخته شده است. ببینین استاد محترم، در شریعت ما یک قاعده داریم که از ضرورات تبیح المحظورات. چون پیسه و دری او وقت تلفن یکی از ضروریات انسان هست و بایک یا او کمربندی که شما یادآور شدین، ای از جمله ضروریات است و ای را علما جواز داده که خب. فرقی نمیکنه، مشکلی نداره و به خب. احرام یک بحث داریم در دا چی وقتی که بالای حاجی میگیم دم لازم میشه. در دو موضوع هست، در دو مقام است که بدنه لازم میشه. اول این بدنه چی هست؟ بله. بدنه چی را گفته میشه و همون نقاطی که بالای حاجی بدنه لازم میشه کدام موقع چی هست؟ بدنه شطور یا گاو گفته میشه که در شریعت اسلامی و وقتی که یک کسی مثلا با همسری خود جماع میکنه، در این صورت باز بالایش بدنه لازم میشه. خب نه، با همسر جماع کردن ای در کدام وقت است؟ در حالت احرام. بله. البته فرصت تمام هست در حالت ایران. بله. تشکر، سلامت باشین. فرصت نصیر احمد زهیر از بخش احکام حج تمام شد. جناب استاد، از اشتراکنی بعدی آقای عبدالمطلب بنوری. خب دوست گرامی بنوری صاحب، خوش آمدیم به برنامه. خب طوری که شما از اشتراکنده قبلی هم سوالی داشتم، یک بحثم بحث ممنوعات احرام بود و در یک جزی بحث ممنوعات احرام مسئله کارهای دوخته شده بود و یه دوست ما گفتن که بالای از یه انسان دم لازم میشه. آیا شما با این دیدگاه موافق هستین یا در این تشریح میکنین؟ بسم الله الرحمن الرحیم، الحمدلله و کفا و سلام علی عباده الذین اصطفا. سلام بر شما داوران و آورنده برنامه و تمام شرکایی که در استودیو با ما هستن و تمام بینندگان رادیو تلویزیون خورشید. و سوالی که استاد محترم طرحنم بودن درباره یعنی ممنوعات احرام، یکیش که است یعنی لباس دوخته شده، یعنی بله. مراد از لباس دوخته شده که است یعنی لباس که است عادتا که است او را به طور لباس پوشیده می شود، یعنی به طور قمیص است یا شلوار که است یعنی لباس است، اگر اینها را حاجی که است در حالت دوخته شده باید بپوشه، باز اون مقدار داره به اعتبار مقدار که هسته یعنی صدقه میشه، باز دم میشه، یعنی یه تغییر خوردن میگیره. اگر کم باشه صدقه است، باز یک روز مکمل باشه باز دم میشه. در یعنی صورتی که یک روزی مکمل باشه باز دم لازم میشه، اگر از یک روز کمتر باشه باز دو صدقه لازم میشه. خب یک سوالی دیگه داشتیم از اشتراک کننده گرامیمون، بحثی بدنه بود. بدنه درست است که اینا تشریح کردن که به معنای شتر یا گاو، ولی در کدام حالت ها بالای حاجی بدنه لازم می شود؟ در حج که است در دو مقام که است، در بالای حاجی یعنی ممنوعات احرام را ارتکاب می ده، به خاطر او که است یعنی بدنه لازم می شود. یکیش که اولی است که بعد از وقوف عرفه به همراه زن همبستری کنه، در بدنه است. و دوم که است طواف زیارت در حالت جنابت که است انجام می ده، در یکی است در دو مقام که است بدنه لازم می شود. خب آمدیم در بحث طواف، کسی اگر طواف ویداره بدون وضو انجام بده بالایش چه لازم میشه؟ طواف ویداره کسی که بدون وضو انجام میده در بالایش کسی صدقه لازم میشه. چرا از جمله واجبات نیست؟ واجبات که هست، لیکن باز چون که یعنی وضو هست نه. خب اگر طواف قدومه بدون وضو انجام داد دیم صدقه هست. طواف ویدا را در حالت جنابت اگر انجام بده دای دم لازم میشه، دای صورت دم لازم میشه. خب امی یک حالی و دیگر محلوق میگن، هر دویشان در حالت احرام هستند، در حالی که باید یک آدم چه باشه حلال کنه خدا، بعد از او سر دیگر را بتراشه. هر دویشان در حالت احرام هستند، یک محرم سر محرم دیگر را تراشید. بالای فرصت بر جواب از اون نبانین، 22 ثانیه مانده استاد بگیم. میشه استاد میشه. خب بالای حالق چه لازم میشه و بالای محلوق چه لازم میشه؟
یگر هر دوش کس هر دویش محرم است یک کس سری دیگری خود تراش تبال افعال چرا مکمل نکرده نکردن در بالای هر دوش دم لازم میشه در بالای دو دم یک در بالای حالق یک در محلق کس فرصت تمام شد بفرمایید جناب استاد آقای عبدالزمیر عاطف انتظار طرح سوال از شما دارند. خب برادر گرامی ما عبدالزمیر عاطف بحث آمد در مورد جنایات هجس بیشتر. خب اگر دو انسان هر دوش محرم هستند در حالت احرام یک شکاری را صید کردند در داخل حرم بالای از یا چه لازم میشه؟ خوب متوجه باشین که یک سید هست و هر دو محرم هستن، هر دو احرام دارن. بسم الله الرحمن الرحیم، الحمد لله و الصلاة و السلام على سیدنا محمد و على آله و اصحابه و من دعا بدعوته الى يوم الدین. با عرض سلام خدمت داران عزیز و گرداننده برنامه و اشتراک کنندگان عزیز و همچنان تماشا کنندگان برنامه حج. سوال: اگر کسی دو نفر یک در حالت احرام و یک صید شکار میکنه در حالت احرام بالایشان دم لازم میگرده، بالای هر دو شخص دم لازم میگرده؟ خب در صورتی که امی دو نفر هر دوی از اینا محرم نیستن، هر دویشان احرام بتن ندارن، حلال هستن در داخل حرم، اینا یک شکاری را یا یک سیدی را شکار کردن در داخل حرم، بالای از یا چه لازم می شود؟ جناب استاد، بالای از اینا وقت در حالت احرام نیستن؟ در حالت احرام نیستن. بالا اگر در خود حرم اگر سید میکنه، بالای از اینا جزا هست، یعنی مثل هم از چیزی را که شکار کرده او را قیمت گذاری میکنه و قیمتش صدقه میکنه. بس در قیمت هست ولی چون دو نفر هستن بالای از یا دو قیمت هست یا یک قیمت هست؟ نه خیر، بالایشون نمو یا یک امو سید منظور از خودمو شکار است؟ بله، یعنی بالایشون دم بالایشون قیمتش لازم میشه، قیمت لازم میشه و قیمت اردوشون پرداخت میکنه. خانی در صورتی که امی سید ملکیت کسی باشه، بله یک ملکیت است برای کسی دیگری، باز بالای از این چه لازم می شود؟ اگر ملکیت کسی دیگر بود در این صورت بعد امو مثل از او را چی میکنه؟ برش پرداخت میکنه، در هر صورت جزا مثل است. و اگر مثلش تواناییش یا امکانش نبود در این صورت باز قیمت از او را با مصاحبه کسی او را پرداخت اگر میکنه. در حالت احرام بود ولی شکار مایی کرد بحر نزدیک است را به جده، از اونجا ماهی گرفت، بالای محرم چه لازم می شود؟ در صورت اگر شکار بحری بود ماهی در بالای محرم چیز لازم نمیشه. خب بالای در حالت شکار احرام یک ناخونی دست راست گرفت، یک ناخون از دست چپ گرفت، یک ناخون از پای چپ گرفت، سه ناخون خود گرفت، بالای از این چه لازم می شود؟ در صورتی که در حالت احرام باشه و ناخونای خود را و شکل متعدد گرفت، یعنی یک ناخون از دست، یک ناخون از دید است و یک ناخون از پای، در مجموع اگر سه ناخون بالای از این صدقه لازم میشه. اگر در صورتی که چهار ناخون گرفت، تا پنج ناخون بالای صدقه لازم میشه. اگر حنایی گرفت که مثل گل واری بالای سرش. فرصت تمام شد جناب استاد. و این سوال مان دیگه اشتراک کننده هم نداریم که شما از او از احکام حج نپرسیده باشین که حال بپرسید. به هر حال دوست عزیز، شما بیننده و شنونده برنامه رقابتی حج از شبکه جهانی رادیو تلویزیون خورشید هستید و میشه گفت که رقابت جدی هست. هر فردی که در این برنامه برنده میشه او عازم حج عمره میشه. صفحه فیسبوک ما را به گفته یاریان جان فروخ که از کنترل روم صدا کردن سفر فراموش نکنین، اسلام فاصله و فاصله قرآن در خدمت شما هست. جناب استاد بصیرت، بپرسین از زکات یا از روزه. خب بسم الله الرحمن الرحیم، الحمد لله و صلاة و سلام علی رسول الله و علی آله و اصحابه و من والا.
عرض سلام و احترام دارم خدمت جناب سیرت صاحب و داورای محترم، اشتراک کنندگان و بینندگان محترم تلویزیون. از آقای نصیر احمد ظهیر پرسان میکنیم که در میان نصاب زکات و نصاب صدقه فطر تفاوتی وجود داره یا خیر؟ اگر داره چگونه؟ با سلام مجدد، تشکر از سوالتان استاد محترم. البته در نصاب صدقه فطر بین امام ابو حنیفه و امام شافعی رحمه الله فرقی وجود دارد. یعنی امام ابو حنیفه رحمه الله میگه که اگر صاحب نصاب بود خود صدقه فطر بده، اگر امام شافعی رحمه الله میگه که اگر صاحب نصاب بود نبود باید صدقه فطر بده. ولی در نصاب یعنی صدقه فطر و در نصاب زکات، که البته نصاب زکات باز متعدد است که از گوسفند جداست و از اسب جداست و از دینار و درهم جدا جداست، ولی در صدقه فطر اگر خارج از امو حوائج خودش، یعنی اساس منزل است و دیگه لباس است و بالاخره یک چیزی است که به خودش ضرورت است، خارج از او اگر مقدار معینی از مال داشته باشه میتونه که صدقه فطر باید بده. ولی اصطلاح خاصی هست که ایره فرق را در بین از یا ایجاد میکنه، امور شما ذکر بکنین که چی تفاوتی هست که اونم اصطلاح را تفاوت را ایجاد میکنه بین نصاب صدقه فطر و نصاب زکات. بله، در نصاب زکات حولان حول شرط است، ولی در صدقه فطر حولان حول شرط نیست. خب این از جمله شرایطش. بله دیگه. خب سوال تنها راستش ما درست نگرفتم. مگر فرقایی را که در میان همه دو نصاب میفهمی، هرچی که میفهمی گفته برو میشه که پیدا بکنی فرق بین نصاب صدقه فطر و نصاب زکات. خب البته بین نصاب صدقه فطر و نصاب زکات، خب فکر میکنم که من دیگه بگذاره شوره. شما میشه که انواع اعتکاف را ذکر بکنیم. اعتکاف در اصل به دو قسم است، یکی است که اعتکافی یعنی انسان نظر میکنه بالای خودش، یکی اعتکافی است که نفل است. و اعتکافی که نظر میکنه بالایش او یک معین است. یعنی دیدی شما است که اعتکاف دو قسم است متوس؟ بله، یکی نظر است یکی هم نفل. نفل است. خب نظر حکمش چی است؟ نظر حکمش است که باید انجام بده و بالایش واجب میگرده. و اعتکاف نفل هم است که انسان بدون کدامی که نظر به خود بگیرد اعتکاف میشینه. و دوم اعتکافی است که هر وقت میتونه اعتکاف بشینه. و نوع دیگه ایش است که امو در روزی آخری رمضان اعتکاف میشینه. چی نوعی است؟ یه در جمله نوافل است؟ نفهمیدم. در روزی آخری را که شما اشاره کردین در جمله نوافل میاد؟ بله، اینا سنت است. سنت رسول الله صلی الله علیه و سلم است اعتکاف، که در روز آخر اگر نظر نکرده باشه. سنت است یا نفل؟ ایره بگو بریم. اعتکاف سنت است. اعتکاف شما پیشتر تقسیم کردین که یکی نظر است یکی نفل. یعنی نفل بالاش ضرور نیست. نفل هدف ما با یعنی در معنای عامش بود که ضرور نیست که بشینه. بله، فرصت تمام هست آقای ظهیر، فرصت شما تمام هست. شکر. خب میشه که از خوندی بعدی سوال طرح کنیم. محترم بناوری سه پرسان میکنیم. خوب است که همین سوال روشن شوه. بحثمون در ارتباط با انواع اعتکاف بود. شما بگوین که اعتکاف چند قسم است و مو اقسامش را کمی تشریح بکنیم. بسم الله الرحمن الرحیم. اعتکاف کیست؟ فقهای کرام در کتابای فقه، در کتب فقه حنفی سه قسم ذکر کرده. یکی اعتکاف واجب است، دوم سنت مؤکده است و سوم که است نفل است. اعتکاف واجب که است یعنی اعتکاف نظر یا منظور را گفته میشنانه که انسان در بالای نفس خود واجب میگردانه، به خاطر که یک کارش بند است، یگان مشکل که است، یگان مریضی داره، یعنی دعا میکنه که اگر یک کارم شد ما یک روز به نام خدا که است اعتکاف مینشینیم. این اعتکاف واجب است و حکم میامی است که ویرا پورا کرده شوه. و در اعتکاف واجب که است روزم شرط است، چون که یعنی یه اعتکاف است و کم از کم یک روز باید باشه، یعنی تعدادش که است. بعد از اگر از او بیشتر گفته باشه باز سه روز چهار که است، یعنی مقدار او که است واجب است.
و دوم کس اعتکاف سنت مؤکده یعنی در آخر یعنی در روز آخر ماه مبارک رمضان که هست یعنی سنت مؤکده علی الکفایه است یعنی از یک محله از یک قریه یک نفرم بشینه یک گناه که هست از دیگه مردم ساخت میشه اگر کس هم ننشست باز همگیشان گناهگار میشه یه سنت مؤکده است چون که پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم در طول زندگیشان که هست اعتکاف شسته و این خاطر که هست برای یعنی مسلمانان یه سنت مؤکده است که اعتکاف بنشینه و قسم سوم که هست اعتکاف نفل است یعنی نفل که هست یعنی فقهای کرام یک عبارت را میگه که یعنی برای نفل که است ولو ساعتن یعنی به مقدار یعنی اندکم باشه انسان یعنی نیت کرده میتونه هر وقت در مسجد داخل شد به خاطر نماز 5 دقیقه وقت داره یک دقیقه داره دو دقیقه داره نیت میکنه که تا وقت که در مسجد است ما نیت اعتکاف نفل را میکنیم یعنی یه تا وقت که در مسجد است هم اعتکافش میشه هم ثواب اعتکاف نفل میگیره و یه اعتکافش برای درست است این اعتکاف نفل گفته میشه برای خوب بسیار خوب تقسیماتش درست تنظیم کردین شما و اعتکافی که نذر هست حکمش را گفتین چی است حکمش واجب است واجب است چند قسم تقسیم میشه نذر دو قسم است معین غیر معین معین و غیر معین مطلق مطلق اصطلاحات را به کار ببرید بله مطلق معین و مطلق بسیار خوب در اعتکاف مطلق چگونه میتونه که اعتکاف مطلق در چه وقت به چه شکل شیویش روزه فرض میشه شرطش هست نیست چی تو این شبه بگید یعنی اعتکاف نظر مطلقی است که نظر مطلقی است که میگه که یعنی مثلا یک کارم انجام شد یا یک مریض که است خدا آن به ما شفا داد یا مثلا کدام مسافری که در حالت سفر است و به خیر و سلامتی آمد ما به خاطر رضای خدا که است یک روز اعتکاف میگیرم یعنی روز مشخص نمیکنه این مطلق است و چون که یک روز گفته هر وقتی که انجام بده میشه هر وقت انجام بده میشه یعنی کدام روز چی نداره لیکن یعنی خب شما یک سوال کوتاه دیگر هم بگویم که در ارتباط با اعتکاف سنتی گفتین که 10 روز پیامبر صلی الله علیه و سلم در آخر باز در یکی از رمضان ها 20 روز نشستند خب یعنی سنت که 10 روز است باز از اون که نفل میشه دیگه یعنی 20 روز که پیامبر صلی الله علیه و سلم نشسته فرصت جناب استاد ثانیه ها تمام شد تشکر از اشتراک کننده خب. خب ان شاء الله خوب باز محترم بفرمایید جناب استاد عبدالزمیر عاطف بله شما میشه که امو سوالی را که طرح کردیم با آقای نصیر احمد زهیر در ارتباط با فرق نصاب زکات و نصاب صدقه فطر این را شما بگوین که چی معلومات دارین در ارتباط بسم الله الرحمن الرحیم فرق در بین نصاب زکات و صدقه فطر و همچنان که قبلا بعضی از فرقاش دوست ما گفتند که یکی حولان حول است و دیگر این که در نصاب زکات نصاب کامل است یعنی وقتی که زکات ما میخواهیم زکات از مال میخواهیم که زکاتش پرداخت بکنیم نصاب در نظر میگیریم مثلا اگر تا از طلا است هم اندازه معینش است اگر از نقره است اندازه معین و یا از زراعت و از اسباب و از پول نقد باشه هر چیز باشه نصابش در نظر میگیریم که معین است او نصاب کامل است ولی در هدفتون از نصاب کامل چی؟ به طور مثال ما قبلا هم بحث داشتیم که یک کس یک مقدار طلا داره و یک مقدار نقره داره و یک مقدار هم پول نقد داره بله ولی هر کدام از این به حالت استقلالش به نصاب نمیرسه آیا برای از این آدم زکات هست نیست؟ در اینجا اگر کسی یک مقدار طلا داره و یک مقدار نقره داره و یا پول نقد داره نظر امام صاحب حنیفه ای است که اینها را قیمت اینها را یک جای میکنه تا حد نصاب برسه ولی امام صاحبین میگن که در اینجا اگر طلا و نقره داشت در اینجا اجزایش با هم یک جای میکنه اگر اجزایش همی نصاب را پره کرد در اون صورت زکات بالاش نصاب زکات بالاش چی میشه و فرض میشه همین صورت اجزا را شما بگوین که اجزا را یعنی چگونه با هم یک جای میکنه که بینندگان بفهمن که چی معنای گه خب مثلا یک شخصی هست 100 درهم نقره داره و 5 درهم طلا که معادل 100 درهم باشه در این صورت در نزد امام صاحب ابو حنیفه نصاب بالاش پوره شده و زکات باید پرداخت بکنه 100 درهم نقره داره و 5 مثقال که معادل 100 درهم باشه پرداخت میکنه زکات بالاش واجب میشه ولی از نظر صاحبان واجب نمیشه به خاطر که اجزاش نیست ولی میمه کسی دیگری 100 درهم نقره داره و 10 مثقال طلا در این صورت در نزد هر دو هم امام صاحب حنیفه و هم صاحبان زکات واجب میشه از نظر صاحبان به خاطر که اجزاش پوره کرده
از لحاظ اجزایی نصاب پورا شده و از نظر امام صاحب ابو حنیفه از لحاظ قیمت اینا نصابشون پورا شده است. از نصاب قیمت مثلا شما ببینید که ده مثقال طلا اگر ما اینجا بیایم نصاب کدامش باز معیار قرار میتیم که از نقره را یا از طلا را، ده دینار داره و 100 درهم، کدام رو شب معیار قرار نقره را اگر 100 درهم مثقال طلا داشت و 100 درهمی، باز هر کدامش احتیاط داره، میتونیم از یک شبات انتخاب بکنیم، هر کدامش که بنفع اما بنفع فقرا بود او را باز ما تعیین میکنیم نصابش را. اونجا اگر طلا را معیار قرار بدیم خب باز پورا نمیکنه. گفت از نقره را تعیین میکنیم به خاطر که اینجا 10 مثقال طلا است و 100 درهم است، باز دنیا برای امو نقره را حد نصاب نقره را تعیین میکنیم که 10 درهم است. بخش روزه و زکات جناب استاد پرسیدن، تشکر. شما بیننده و شنونده برنامه رقابتی حج از شبکه جهانی رادیو تلویزیون خورشید در مرحله نو بهترین قرار دارین. سه فردی را که شما میبینین در کنار راست ما به طرف راست بک نشستن، یکی از اینها انشاءالله تا ختم برنامه برنده اعلان میشن و همو فرد انشاءالله عازم حج عمره. خب جناب استاد اسدی شما دم راست کردین، میشه که حال بپرسیم. خدا خیرت بده. با عرض سلام حضور بیننده های محترم تلویزیون خورشید، عزیزان حاضر در این جلسه نورانی و دوستانی که در رقابت حضور به هم رساندن، برادر خدوم زحمتکش و مستعدمان گرداننده موفق حاج سیرت عزیز، قربان شما، شما با سلامت، و حضور استادان معزز برادران خودم، سوالی که از عزیزمان نصیر احمد زهیر دارم، انشالله که موفق استین و موفق باشین. آقای زهیر محترم، خانه ای که به امر خدای متعال توسط بهترین شخصیت حضرت ابراهیم تطهیر شد، پاک شد و خدای خانه را به خودش اختصاص داد و محل امنش قرار داد و من دخله کنه آمینا. از خصوصیات برجسته خانه کعبه دو چیز شد، خصوصیات برجسته طهارت و امنیت. شما در خصوص این دو ویژگی صحبت کنین، طهارت و امنیت. با سلام مجدد خدمت بینندگان عزیز، خدمت استاد محترم، سوال خیلی خوبی را کردین. واقعا سوالی در بخش تربیت و در بخش روحی و معنوی مسلمان ها زمانی که در حج می روه، شما گفتین که در مورد تطهیر و در مورد امنیت حج خصوصیات خانه کعبه است. بله. چی ارزش داره این تطهیر و امنیت، چه برا زندگی هایی داره؟ بله، چون خانه کعبه نزد مشرکین و نزد مسلمان ها یک مکان مقدس شمرده می شد و همه ادیان سماوی خود را به ابراهیم علیه السلام کوشش میکنه که نزدیک کنه، به خاطر از او حتی مشرکین هم کوشش میکردن که در خانه کعبه خصوصا در ماه های حرام باید به کسی آزار نرسانه، چون اونا هم یک تقدیس و مقدس پیشش بود خانه کعبه و در نزد مسلمان ها هم مقدس است، و به خاطر که ما سال یک دفعه و یا هم در تمام سال مردم عمره میره، باید با نفس راحت عمره بره و اجر یک مکان امن به خود محسوب بکنه، به خاطر از او خداوند متعال ای جای امن قرار داده، حتی از ورود دجال در مکه مکرمه در مسجد الحرام جلوگیری میشه که دجال در تمام مناطق میگرده ولی در مکه مکرمه آمده نمیتونه، چرا که الله متعال امنیت خانه کعبه را خودش گفته که این مکان امن است، به خاطر که مردم میره راحت به اوجه سفر بتونه و دیگه از دخول مشرکین و کفار در مکه. جوهر امنیت را در جامعه اسلامی شما در چی میبینین؟ بله، الله متعال با قرار دادن خانه کعبه یک جای امن به مسلمان ها ایره میدانند که امن، امنیت چقدر یک بهترین و شیرین ترین چیزی است که یعنی در اونجا امنیت است چقدر شیرین است، باید مسلمان ها با دست به دست دادن هم و با یک اخوت و برادری و صمیمیت تمام جا اخلاق را... کعبه میدانین که ماجی بیاموزی از تربیت در کعبه، از هر دو، از بلی. هر دو بلی. اونجا که میره اخلاق مسلمان ها را ببینه باید متاثر شود، مسلمانایی که نیده و جرا و یا هم
دیگر کفار جهان که همین منظره خانه کعبه را و برادری مسلمان ها را ببینه، از یک احساس خوشی نسبت به مسلمان ها پیدا کنه که ببینین سال یک بار مسلمان ها به یعنی شاید 2-3 میلیون نفر جمع میشه و اینقدر با هم راحت امنیت با برادری سیاه پوست سفید پوست یک جا با هم شانه به شانه در مقابل الله واحد در مقابل یک خدای واحد سجده میزنه، این کاملا تاثیر بر تمام جوامع اسلامی داره که باید تمام جوامع اسلامی که خانه کعبه را به خود یک الگو قرار بده و تمام جوامع اسلامی بدون شک اعمال عبادی و معاشرتی انسان ها در فضای مسئول و با امنیت چه رنگ است؟ بهتر است یا ای که متاثر است؟ اگر امنیت نباشد چی؟ بله کاملا کاملا، اگر این ما شما در مناطقی که ناامن است ما شما خوب یقین داریم که ما در نماز خفتن رفتن نمیتونیم زیرا که امنیت نیست. این اعمال عبادی حتی متاثر است. متاثر از امنیت است چون مصدر امنیت است، ما تماما ضرورت به امنیت داریم حتی به اعمال عبادی ما. وجودتان دیگه سلامت. تشکر از شما. خدا نگاه فرصت شما تمام هست. خدا حفظ شما. اشتراک کنید بعدی جناب استاد. آقای بنوری صاحب عزیز، بله. ای که در باب واژه امنیت پروردگار متعال مسما کرد خانه خودش، از برازنده ترین ویژگی هایش امنیت است، امن است. چرا خداوند متعال اینقدر از امن صحبت، چرا به مؤمن مؤمن گفته شد؟ یکی از صفات بارز پروردگار متعال هم مؤمن است. ایره چرا اینقدر سرش تمرکز داشت پروردگار متعال؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سوال چون که درباره یعنی آیاتی که تلاوت شده و من داخل او کان امینا، یعنی درباره امنیت است. و هذا البلد الامین، به خود مکه پروردگار قسم یاد لفظ امین را چی کردن، چون که امنیت که است یک جزء لازمی یا یک چیز لازمی که است در جامعه است. اگر تا وقتی که امنیت باشه انسان تمام کارها را خواهی کارهای دنیاوی باشه به طور تجارت است کسب کاری که است هر چیزی که باشه او را انجام داده میتونه و همچنان کارهایی که به دین تعلق داره تعلیم است تربیه است و همچنان یعنی عبادت که است اخلاقیات که است یعنی هر کار انسان در تحت در سایه امنیت انجام داده میتونه. اگر خدا نخواسته ناامنی باشه و به خاطر ناامنی که است در معاشره و در جامعه بی برکتی هم میآید و همچنان سراسمگی و پریشانی پیدا می شود که انسان نه کار دنیا را پیش برده میتونه نه کار آخرت را. در خواندن نماز جمعه باید امنیت مسجد گرفته شود، ولی در هر چیز که هست این امنیت شرط است، یعنی در نماز که هست در دیگه چیزا که هست امنیت شرط است. اگر امنیت نباشه یعنی حتی که هست انسان یعنی یک خواب که هست یک چیز طبیعی است ایرام یعنی خوابم کده نمیتونه که یعنی انسان در وقت یعنی نصف شب میخیزه که یعنی فورا در ذهن انسان یعنی ناامنی محسوس میشه فورا که هست انسان یعنی خوف و حراس که هست در دل انسان داخل شما میشه. در این زمینه از ممنوعات ماهای حرام صحبت کنین که بعد اخلاقی، تربیتی و حقوقی را در بر میگیره. ماهای یعنی حرام که است؟ از ممنوعات ماهای حرام. یعنی ممنوعات ماهای حرام که است؟ یعنی چون که ماهای حرام یعنی قبلا که است در مابین مشتکین هم یک ماهی محترم، یک ماهی یعنی قابل احترام و تبرک اونام یعنی میشناختن این ماهای محترم را. به این خاطر یعنی خداوند تبارک و تعالی یعنی اونها را و همچنان ما و شما را یعنی حکم داده که ماه محترم که است در یعنی در اعتبار عظمت و احترام اونها ما و شما قائل باشیم و چون که یعنی گناه که هستن در هر ماه در هر سال که است گناه است گناه لیکن در نفسش گناه است گناه است لیکن در بعض مقامات که است و در بعضی زمان که است باز گناه بیشتر میشه. بله. قسمی که گناه که است در اینجا گناه است لیکن کسی که خدا نخواسته در کعبه رفته گناه را انجام میده او گناهش بیشتر میشه و همچنان در ماه های دیگه که است گناه انجام میده او هم گناه است لیکن چی گناه مثلا در ماه های حرام که است یعنی از لحاظ اخلاقی که است قتل و قتال است کشتار ناحق است یعنی هر چیز که است یعنی یه در دیگه ما هم گناه داره لیکن در ماهایی که یعنی اشهر حرم باشه یعنی به خاطر حرمت و به خاطر عزت و احترام اونها این گناه اینا بیشتر می شود یعنی گویا که گناه که است در هر وقت گناه است لیکن چون که اینا یعنی احترام و تقدس اینها را یعنی پامال کرده به خاطر گناه جرم اینها که است زیاد می شود. تشکر آقای محترم. کتب علیکم الصیام 8 سالیه شرمنده جناب استاد. ببخشی آقا، خب ما جواب ما گرفتیم، خدا نگاهتان بکنه و سلامت باشین. تشکر از شما همچنان دوست عزیز. خب یک اشتراک کننده باقی مانده جناب استاد.
بفرمایید سوال دارم مطرح کنید. قرآن کریم عزیز برادر عبدالزمیر عاطف، عبدالزمیر عاطف، قرآن کریم در یکی از آیات برجسته و به طور واضح بیان میکنه تلک دار الاخره نجعلها للذین لا یریدون علوا فی الارض ولا فسادا. معنا را نمیگم به خاطر که شما میدانین علو و فساد برتری طلبی و استکبار میگن. علو برتری طلبی و استکبار و فساد معلومه. پروردگار که وقت سرای آخرت بر ویژگی انسان قرار داده که امید دو چیز نداشته باشه. شما در امید دو ماهی که ما قرار داریم، ماه رمضان و ماه حج که بعدن میشه انشاءالله، در امید ویژگی صحبت کنین، بزرگ منشی و استکبار و فساد در زمین. بسم الله الرحمن الرحیم. ببینین این صفات را که بیان کرد و در ماهای حج از زمانی که انسان احرام میبنده و عازم این سفر مبارک میشه و با پوشیدن لباس احرام و بدور از تمام مظاهر و مفاخر دنیوی و از جاه و منصب دنیوی تمامش بدور میشه، وقتی که احرام را پوشید در اینجا یک نوع احساس عاجزی، فقر، تنگدستی برش پیدا میشه و اونجاست که با فقر و بیچارگی خود نسبت به پروردگارش پی میبرد. از این لحاظ، از این صفات استکبار و جاه طلبی، از اینا الله متعال منع کرده که شما هیچگاه جاه طلب نباشین و یا مثلا مغرور نباشین. نفس فساد صحبت کنین. نفس فساد، بله. شرط قرار داده پروردگار متعال سرای آخرت ما، بله، در اندیشه اراده فساد و تکبر نداشته باشه. ای که بکنه چی؟ حتی اندیشه فساد را نداشته باشه. آیت امیر خود خطاب، بله، نداشته باشه. لا یریدونه، ولی اینجا اگر کسی اینجا واضح میساز الله متعال، اگر کسی فساد میکنه یا مکارم اخلاقی را مراعت نمیکنه، به چنین جایگاه نائل نمیشه که جایگاه اعلی و بهشت و نعمات هست. طبعا که در مناسک حج، خب اول مناسک حج خودش زمینه مناسب برای گسترشی، چون ما باید در وقتی که عازم حج میشیم رفتار خود درست بسازیم و مناسک حج زمینه مناسب برای گسترش رفتارهای مهروزانه، محبتانه و محبت کردن و ایجاد اخوت و برادری بین حجاج است، خودش یک نوع تربیت است. و همچنان در فضای حج اما همدلی، همدردی و برادری بیش از همه جای دیگر به نمود پیدا میکنه، به وضوح دیده میشه. از این رو انسان به کنترلی درونی دست پیدا میکنه و به کنترلی درونی که دست پیدا کرد، یک نوع به حساب صدد تقویت درونی خش میشه. چی کسا مصداق ضیوف الرحمن پیدا میکنه؟ ما در ماه مبارک رمضان و ماه حج این مهمان پروردگار ما، این دو ماه منتسب است به پروردگار، همه منتها در دو ماه، ماه بزرگ و ماه حج، چی مختصات است برای ضیوف الرحمن؟ البته در کل اگر بگیم مختصات ضیوف الرحمن این است، کسی که به حج میره در تمام مناسک، چه از لحاظ شکلیات و چه از لحاظ معنویات که برمیگرده به بود اخلاقی آن، ای را مکمل رعایت کرده باشه، ای را ضیوف الرحمن میگفته میشه. اگر انسان اگر توجهش به شکل ظاهر باشه ولی در اخلاق نباشه، طبعا او فضل و کمال را به دست نمیاره. و از همه مهمتر، یک خود از حکمت های حج، ای وحدتش گفتنگیزی مسلمانان در حد والای مفهوم انسانیت است. بنان وقتی در دوست عزیز، فرصت دری رقابت تمام شد و اشتراک کننده ها هر سه بخشه، هر سه اشتراک کننده پشت سر گذاشتندن. کوتاه از جناب استاد عبدالولی بصیرت، بعدش استاد بعدی و بعدش هم از جناب استاد بعدی میپرسیم که چگونه بودن رقابت. رقابت چگونه بود؟ عالمیان و دوستای عزیزی که اشتراک کردن، ازشان بسیار تشکر میکنیم. خوب زحمت کشیدن، واقعا خوب درخشیدن، درس خواندن. این موفقیت است برایشان که تا اینجام که رسیدن، بله. الحمدلله. و از صحبت های عزیزم مطمئن هستم که بینندگان هم خیلی استفاده کردن، بله. خیلی موفق هستن، کامیاب هستن. تشکر. دیدگاه شما جناب استاد نایل؟ خب ماشاءالله خوب درخشیدن، بسیار خوب بود رقابتشان، بله. بسیار جدی بود و خصوصا برادری ما بنوریسه و
عاطف صاحب هر دوشان خوب پیش رفتن و یک اشتباهی در چه داشتن هر دوش بسیار نزدیک بوده. تشکر. سلامت جناب استاد اسدی، دیدگاه شما؟ اندیشه و انگیزه و بیان با هم مدغم شده. این ما متاثریم از جوابای عزیزا. قربان شما. یقین داریم که بیننده ها لذت بردن و استفاده وجود شما با سلامت. دوستای عزیز، نظریات داورا را شنیدیم. ببینیم که برنده ای دور کی هست و کی به حج عمره میره. بخیر. بفرمایید جناب استاد رسیده. دوستای عزیز ما موفق باشن. واقعا بسیار نمرات عالی هم گرفتن و صحبت های زیبا و جواب های بسیار زیبا ارائه کردن. محترم نصیر احمد زهیر 83 نمره گرفتند. بله. و محترم عبدالزمیر عاطف 97 نمره گرفتند. و محترم عبدالمطلب بنوری 99 نمره گرفتند. دوست عزیز، آقای بنوری از دو اشتراک کننده دیگر خود پیشی گرفتند و انشاءالله به حج عمره میرن. خداوند حج مقبول و مبرور نصیبشان بگردانه. سپاس شکران دارم از هر سه داور مهربان و از هر سه اشتراک کننده ای دور و از تمامی دوستایی که در استودیو هستن و از تمامی شماهایی که تا ایده با ما بودین. تا دیدار بعد، الان نگهدار.